من میتونم ضربه بزنم، اینجا میتونم کنترلش کنم. ان نتیجهش میشه انا لله و انا الیه راجعون. کاملا تحت اختیار ماست. واقعا غروب دلانگیز و زیبایی. بلند شو ببینه. بله بلند شو. بله بله بلند شو. اینا گفتم نه یا اینجا. بله در خدمتتون باش، من کاری ندارم. زبون عالی نمیشه. نه سلام دوستان، خسته نباشین. امروز با ما همراه باشین تا تکنیک‌های خفن و جالب یاد بگیریم که کسی نتونه با چوب به هیچ وجه و به هیچ عنوان به ما حمله کنه. پس تا آخر ویدیو همراه ما باشین. قرار 5 تا تکنیک دفاع شخصی مقابله با چوب یاد بگیریم. تا آخر ویدیو بچه همراه ما باشین. بریم برای ویدیو. سلام دوستان، خسته نباشین. سنسی سعیدی هستم. امروز اومدیم با یه تکنیک فوق العاده خفن برای کانال خودتون. حتما کانال رو حمایت کنین و تکنیک‌های امروز همراه ما باشین. قرار 5 تا تکنیک دفاع شخصی خفن بگیریم و بازگشت شکوهمند علیرضا به ویدیو. حریف تمرینی همیشگی و حریف تمرینی فوق العاده بامزه. خب دوستان، امروز قراره 5 تا تکنیک کار کنیم. 5 تا تکنیک همراه ما باشین. نظراتتون تو کامنت ها حتما برامون بگین. اگر سوالی، مشکلی، چیزی داشتین و اگر این جایی رو متوجه نشدید، حتما تو ویدیو تو کامنت ها برامون بنویسین که ما مشکلتون رفع کنیم. همچنین اگر تکنیکی دوست داشتین حتما به ما اطلاع بدین تا ما همون تکنیک براتون بگیم. خب دوستان، بدون اتلاف وقت بریم برای اولین تکنیک. بریم دوستان. خب دوستان، برگشتیم با تکنیک اول و تکنیک خفن اول. حتما همراه ما باشین و ویدیو رو ببینید. خب بچا، برای تکنیک اولا حریفی که میخواد با چوب به ما حمله کنه، این نکته رو دقت کنید بچا، میخواد با چوب به ما حمله کنه. من اگه بکشم عقب، همزمان علیرضا میتونه خودشو بکشه جلو و به من ضربه رو بزنه. همچنین اگر بخوام که دفاعم بد باشه، ممکنه چوب بخوره داخل دستم و دست من آسیب میبینه. پس بهترین کار چیه بچا؟ بهترین کار برای مقابله با چوب اینه که حریف که اومد حمله کرد باید کامل بکشیم تو بدن حریف و دوم نقطه درست از دست رو کنترل کنیم. نقطه درست داخل دست رو کنترل کنیم که بتونیم رو حریف تسلط کامل داشته باشیم. خب تکنیک اول بچا اینجوری: حریف میاد، یک، دفاع میکنیم، کاملا دست رو قفل میکنیم، دو، از همین قسمت ضربه داخل دست حریف، دستمون داخل بدن حریف قرار میگیره. اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست. علیرضا تحت اختیار ما هستی یا نیستی؟ من مسخره میکنم. اینجا بچا حریف کاملا تحت اختیار ما. مسخره میکنی؟ نه بچا دقت کنید، الان چوب دست منه، موهاش دست منه. اگرم حرفی هم بخواد بزنم کتک میکنه. خب این برای تکنیک ساده اول، مسخره نکن. خب بچا از این زاویه دقت کنید. از این زاویه حریف میاد به من ضربه بزنه. یک، دفاع کردن. دو، ضربه داخل دست حریف. سه، رو به پایین حرکت کردن داخل بدن حریف و اینجا کنترل حریف. اینجا کاملا حریف رو کنترل. خب بچه همین من یه بار به صورت سرعتی اجرا میکنم. اصلا این اضافه کنم بهتر باشه. جونش چقدر دوست داره. بیا. حریف میاد. یک، دو، سه. اینجا داخل بدن حریف. اینجا دیگه بچه کلا حریف تحت اختیارم. من میتونم ضربه بزنم، اینجا میتونم کنترلش کنم. این بچه برای تکنیک اول. اگر دوست داشتین تا اینجا ویدیو رو حتما تو کامنت ها برامون بگین که نظرتون در مورد ویدیو چیه. خب بریم برای اجرای تکنیک دوم. خب دوستان، برگشتیم با تکنیک دوم از تکنیک های امروز. حالا بچه تکنیک دوم چیه؟ یکی از تکنیک های فوق العاده جذاب و زیبا. این بار حریف میاد، دفعه پیش بچه از بغل به ما حمله کرد. این بار مستقیم میاد بزن تو کله من. یاد از بالا ضربه بزنه. اگر من اینجا صبر کنم قطعا نتیجهش میشه انا لله و انا الیه راجعون. حالا چیکار کنیم بچه؟ حریف میخواد بیاد ضربه بزنه. اولین کار باید من خودم بتونم از مسیر ضربه خارج کنم. همزمان که دارم خودم از مسیر ضربه خارج کنم باید دستش کنترل کنم که دیگه نتونه کاری انجام بده. حریف میاد ضربه بزنه. یک، همزمان از مسیر خارج شدن و دستم این قسمت دارم که اگه حریف بخواد برگرده نتونه برگرده. پس حریف میاد ضربه بزنه من. یک، من کاملا از مسیر خارج میشم و دست حریف رو کاملا کنترل میکنم که نتونه حریف دستش برگرده سمتن، که اگه بخواد برگرده من میتونم تکنیکمو اجرا کنم. کار دومی که انجام میدیم: حریف میاد. یک، از مسیر خارج شدم. دو، از این قسمت. و سه، فشار پشت آرنج حریف. چرا چوب میکشی؟ چرا؟ درد داره؟ نه
خب خیلی ساده و راحت بچه، با دو تا حرکت ساده. از این زاویه دقت کنیم بچه. حریف میاد ضربه بزنه. یک، من از مسیر خارج میشم. دو، از این قسمت دست میگم و پشت دست حریف قرار میگیره. با یه شو که همزمان دارم دست میکشم، یه فشار از بالا به پایین رو دست حریف میارم اینجا. درد داره مگه؟ و کاملا بچه با پام کنترلش میکنم حریفو. اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست. خب بچه یه بار میخوایم به صورت سرعتی اجراش کنیم. یک، من میکشم بیرون. دو، اینجا حریفو کاملا کنترل میکنم. اینم به صورت سرعتی بچه، حریف دیگه کاملا تحت اختیار. خب دوستان بریم برای اجرای تکنیک سوم. حتما تا اینجا نظرتون برام ما بنویسید. خب دوستان اومدیم با تکنیک سوم. بچه نور داره میره، من مجبورم یکم سریعتر توضیح بدم که نور رو داشته باشیم. حریف میاد بچه، میخواد به من حمله کنه. دفعه اول از این جهت حمله کرد، دفعه دوم از بالا حمله کرد و این بار بچه میاد که کلا بزنه صورت منو نابود کنه. بزن صورتم. میاد اینجا بچه که من کلا ضربه رو بخورم. اینجا دیگه میاد کاملا دیگه به قول معروف منو با خاک یکسان کنه. خب حالا این مواقع چیکار میکنیم بچه؟ حالت اولی که میخوایم از جا خالی استفاده کنیم، حریف میاد ضربه بزنه. یک، همزمان که داریم میشینیم دستمون بالاه که اگه حریف خواست بیاره پایین بتونیم کنترل کنیم. پس حریف میاد، یک، همزمان رو به پایین حرکت میکنیم. از زیر دست به راحتی بچه‌ها رد میشیم. یکم بیاین ورتا که تو دوربین باشی. حریف میاد، یک، از این قسمت رد میشه. دو بچه از همین جا داخل گردن حریف، انگشتمون داخل گردن حریف ضربه میزنه، و من اینجا بچه کاملا به صورت کلی حریفو تحت اختیار خودم دارم. درد داره؟ خب بچه دقت کنید از این زاویه. هر زاویه این ور وایسا. حریف میاد بچه ضربه بزنه. حریف میاد، یک، رد کردن. از زیر دست رد میشم. دستم فقط اینجا حایل سر من میشه، یه حفاظ برای سر من میشه. اگه خواست بزنه من میتونم کنترل کنم دستشو. اینجا حریف من دستمو رد میکنم. دو، داخل بدن حریف حرکت میکنم. اینجا ضربه داخل گردن و اینجا بچه دیگه کاملا کنترل و تسلط کامل روی حریف. از این زاویه یه بار سریع حمله کن. خب بچه همین رو میخوایم یه بار به صورت کلا سرعتی اجراش کنیم. حریف میاد ضربه بزنه داخل گردن من. یک، خیلی راحت و آسوده. اوکی دوستان، خب اینم برای تکنیک سوم. بدون اتلاف وقت چون نورم نداریم بریم برای اجرای تکنیک چهارم. خب دوستان زاویه تغییر دادیم، اینجا یکم نور بهتره. اومدیم با تکنیک چهارم، اجرای تکنیک چهارم. اینجا بچه‌ها خدا یکم حمایت کنید. واقعا اگه کسی تا الان ویدیو رو دیده، یه لایک زدن که خیلی وقت نمیگیره. واقعا یه لایک بزنید، انگیزه ما بدین، انرژی ما بدین، چون هم امکاناتمون کمه، همین که ما کل فیلم بردارمون پای دوربینه که داره فیلم میگیره و ما دو نفر داریم کار میکنیم. هر چقدر حمایت شما بیشتر بشه، انگیزه ما برای فعالیت بیشتر میشه. خب بچه‌ها بریم برای تکنیک چهارم. بچه‌ها خب حالا برای حالت بعدی که میخواد بیاد به من ضربه بزنه. بچه‌ها این بار دیگه میایم دوباره. حریف میخواد بیاد به این صورت به من ضربه بزنه. میاد ضربه بزنه. حالت اول بچه‌ها تو این اول گفتیم از این سمت دفاع کنیم. حالا دقیقاً میخوایم به همون صورت دفاع کنیم، اما با تکنیک کاملا فشرده‌تر میگم. تکنیک کاملا سخت‌تر که فشار بیشتری به حریف وارد کنه. حریف میاد به من حمله کنه. یک، من اینجا بچه‌ها کامل داخل دست حریف حرکت میکنم. دستم به این حالت قرار میگیره که دست حریف رو کاملا کنترل کنم. میام اینجا کنترل دست. دو، همین دستم داخل گردن حریف ضربه میزنم. داخل گردن حریف اوکی بچه‌ها یاد بگیرید. داخل گردن حریف ضربه میزنم و داخل دست حریف حرکت میکنم و اینجا حریف رو کاملا کنترل میکنم. از این زاویه فکر کنم بچه‌ها بهتر باشه. از این زاویه دقت کنید بچه‌ها. حریف میاد به من ضربه بزنه. یک، داخل دست حریف حرکت میکنم. دو، ضربم از همینجا میره تو گردن حریف. سه، همزمان که دست حریفو دارم که نتونه به من ضربه بزنه، میام داخل دست حریف، داخل این که دست حرکت میکنم، یعنی از این سمت دستم میره داخل دست حریف و حریف اینجا کاملا کنترل میکنم. دیگه بچه‌ها اینجا میتونم ضربه بزنم. درست عزیزم؟ بله. خب دوستان یه بارم به صورت سرعتی اجرا میکنیم. بیا بزنه. یک، دو. اوکی بچه‌ها دیگه اینجا میتونم ضربه بزنم که دلم میخواد ضربه بزنم اما نمیزنم. مسئولیتش با من. دوستان اینا برای تکنیک چهارم. بدون اتلاف وقت بریم برای تکنیک پنجم. خب
خب بچه اومدیم با تکنیک آخر و تکنیک پنجم. اگر دوست داشتین تا اینجا ویدیو رو حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه رو به ما میده. حتما دوستان حمایت کنید. تکنیک پنجم بچه خیلی ساده و راحته. یک تکنیک فوق العاده خفن. یکم بیا جلوتر که تو دوربین باشه. هر میاد به من ضربه بزنه، یک من به همون صورت اول دفاع میکنم. دو دست از زیر دست حرکت میکنه، دست قفل میشه. همزمان اینجا دارم فشار میارم، اینجا قفل کردم. با یه فشار که این دست یعنی راستم به سمت عقب سمت خودم کشیدم و اون یکی دستم رو به بالا. حریفو کاملا کنترل میکنم، پام پشت پای حریف و تعادل حریف کاملا به هم میخوره. خیلی ساده و راحت. بچه درد بدی داره. حالا بچه از این زاویه دقت کنید. حریف میاد به من ضربه بزنه. این ور وایسیم فکر کنم اینوری باید وایسیم که دوربین اوکی باشه. خب حریف میاد به من ضربه بزنه. یک دفاع کردن بچه‌ها، دو از زیر دست، سه کنترل دست حریف. خیلی راحت یه ضربه پشت پای حریف و حریف تحت اختیار ماست. حالا بچه از این زاویه یه بار ما به صورت سرعتی می‌خوایم اجراش کنیم. حریف زاویه اینجا. حریف میاد ضربه بزنه. یک دو اینجا. خیلی راحت بچه. اینجا من میتونم ضربه به حریف بزنم، ضربه به حریف بزنم و ضربه به حریف بزنم. حریفو کاملا کنترل کنم. خب دوستان مجموعه 5 تکنیک امروز ما تموم شد. اگر دوست داشتین حتما حمایت کنید. حمایت شما بیشتر انگیزه به ما میده. دیگه تا اینجا اگر ویدیو رو دیدید خدا یه لایک بزنید. بعد دوستان یه چیز دیگه هم هست. حالا دوستان که قدیمی تر هستن تو کانال در جریان هستن. ویدیوی درخواستی اگر بخواید نسبت به چیزی تکنیک بگیریم براتون، ویدیوی ضبط کنیم براتون، ما حتما براتون ویدیو ضبط می‌کنیم. نمونهش دیگه بود تو کانال گفته بودن پرتاب کلید آموزش گذاشتیم. تکنیک‌های مختلف گفته بودم ما آموزش گذاشتیم. حالا اگه شما تکنیکی می‌خواید با وسیله تکنیک می‌خواید حتما بهمون اطلاع بدین، تو کامنت‌ها برامون بنویسین تا ما اون ویدیو رو براتون ثبت کنیم. خیلی دوستون داریم بچه‌ها. حتما حمایت کنید. صحبتی حرفی بس به خاطر اینم شده بچه‌ها حمایت کنید. خدای گناه داره. خیلی پسر گلیه. خیلی پسر گل. خاطر من نه، به خاطر علیرضا حتما حمایت کنید. خیلی دوستون داریم بچه‌ها. موفق باشید.